به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل، مردی که تصمیم گرفت ثروتمند شود. بنسیر عرابه ساز بابلی کاملا دلسرد بود. روی صندلیاش نشسته بود و از روی دیوار کوتاهی که ملکش را محصور کرده بود غمگینانه به خانه ساده و کارگاهش که یک عرابه تقریباً تکمیل شده در آن قرار داشت زل زده بود. همسرش از بین در باز در حالی که دائم در رفت آمد بود دیده میشد. نگاه‌های دزدکی همسرش به او یادآور شد که هنوز کیسه غذا خالی است و او هنوز باید مشغول کار باشد و عرابه نیمه تمام را کامل کند، چکش کاری کند و اره بزند، پلیش بزند و رنگ کند، سردسته چرخ را محکم به دور آن ببندد و عرابه را برای تحویل آماده کند تا بتواند از مشتری ثروتمندش مزد بگیرد. با این حال هنوز تن بزرگ و عضلانیش لمسگونه کنار دیوار نشسته بود. ذهن آرامش داشت. با مسئله‌ای که نمی‌توانست جوابی برایش پیدا کند دست و پنجه نرم می‌کرد. آفتاب داغ استوایی، پدیده معمول این وادی فرات، بیرحمانه به او میتابید. دانه‌های عرق از روی پیشانیش سرازیر می‌شدند و بدون دغدغه نابودی روی دستمال گردن پشمی که روی سینه‌اش قرار داشت میچکیدند. آن سوی خانه‌اش دیوار بلند بالکنی که دور قصر شاه را احاطه کرده بود قرار داشت. در سایه این شکوه و جلال خانه او و چند خانه دیگر محقرتر ولی خوب نگهداری شده وجود داشت. بابل این گونه بود، مخلوطی از شکوه و ژولیدگی، ثروت خیره کننده و فقر وخیم، بدون هیچ سیستم و برنامه‌ای در داخل دیوارهای محافظ شهر در هم می‌پیچیدند. پشت سرش اگر برمیگشت و نگاه میکرد میتوانست عرابه های پرسر و صدای ثروتمندان را که تجار صندل پوش را به جایی میبردند ببیند. همینطور گداهای پا برهنه را. حتی ثروتمندان هم مجبور بودند به درون جوبها بپرند تا راه برای عبور صفهای طویل بردگان آبکشی باز شود. بردگانی که هر کدام یک ظرف بزرگ ساخته شده از پوست بز که از آب پر شده بود را تحت فرمان پادشاه برای آبیاری باغ‌های معلق حمل می‌کردند. بنسیر آنقدر در مشکل خودش غرق شده بود که هیاهوی آن شهر شلوغ را نمی‌شنید. صدای غیر منتظره چنگی آشنا او را از خیالاتش بیرون آورد. برگشت و به چهره مهربان و خندان بهترین دوستش کبی که آهنگساز بود نگاه کرد. خدایان بهترین رحمتها را سخاوتمندانه به تو بدهند دوست خوب من. کبی با احترامی استادانه شروع به صحبت کرد. اونا اونقدر سخاوتمند هستند که لازم نیست تو زحمتی بکشی. من از بخت و اقبالت واقعا خوشحالم. خدا رو شکر جیبت به خاطر کار و بار خوبت پره. 2 سکه ناقابل واسه جشن امشب به هم قرض بده. از دستشون نمیدی، بهت پسشون میدم. اگر 2 سکه داشتم. بنسیر با گرفتگی جواب داد به هیچ کس نمیتونستم قرضشون بدم، حتی به تو که بهترین دوستم هستی، چون اونا تنها بخت و اقبال من بودن. تموم اقبالم و هیچ کس تموم بخت و اقبالشو به هیچ کس حتی بهترین دوستش قرض نمیده. چی؟ کبی با تعجبی مثال زدنی فریاد زد. 1 دونه سکه هم تو جیبت نداری و اینطوری مثل مجسمه به دیوار تکیه دادی؟ چرا اون عرابه رو کامل نمی کنی؟ پس چطور میخوای برای جشن آماده بشی؟ چت شده دوست من؟ انرژی پایان ناپذیرت پس کجاست؟ چیزی ناراحتت کرده؟ خدایا برات دردسر درست کردن؟ شاید عذابی از سمت خدایان باشه. بنسیر او را تایید کرد. همه چیز از یک رویا شروع شد. از یک رویای احمقانه که من در آن فکر کردم مردی با درآمد خیلی زیاد که از
بند کمربندم کیفی خوش قیافه و سنگین از سکه آویزونه، سکه هایی که بی دغدغه به گداها می بخشم، تکه های نقره که میتونستم باهاشون برای همسرم لباس و زیورالات و برای خودم هرچی میخوام بخرم. تکه های طلا که منو نسبت به آینده مطمئن میکرد و با وجودشون ترسم از خرج کردن نقره ها میریخت. احساس باشکوهی از رضایت و خرسندی توی من بود. تو منو به عنوان یک دوست سخت کار نمیشناختی. همسرم رو هم به خاطر نداشتن چین و چروک های صورتش و داشتن چهره‌ای درخشان از شادی نمیشناختی. اون دوباره مثل دختر باکره‌ای لبخند به لب روزهای اول ازدواجمون شده بود. واقعا رویای قشنگی بود. کبی در جواب گفت ولی چرا با اینکه رویای به این شیرینی سراغت اومده اینطوری غمزده به دیوار تکیه دادی؟ واقعا چرا؟ چون وقتی از خواب بیدار شدم و یادم افتاد که جیبم چقدر خالیه حس طغیان بهم دست داد. بذار دوتایی در موردش صحبت کنیم. همونطور که قایق رانان این کار رو میکنن. ما هر دو توی یک قایق پارو میزنیم. دوتایی. وقتی نوجوان بودیم با هم پیش یک روحانی رفتیم تا دانش و حکمت یاد بگیریم. وقتی جوان شدیم روزای خوشی با هم داشتیم. وقتی بزرگ شدیم همیشه دوستای نزدیکی بودیم. تو حال و هوای خودمون بودیم. از کار کردن زیاد و خرج کردن بی دغدغه درآمدمون لذت می بردیم. تو سالایی که گذشت پولای زیادی به دست آوردیم. با علم به اینکه چه لذت‌هایی با پول به دست میان باید در موردش فکر کنیم. بنسر با لبخند تلخی حاکی از اهانت و تحقیر ادامه می‌دهد. آیا ما بیشتر از یک گوسفند لاییم؟ ما توی ثروتمندترین شهر دنیا زندگی می‌کنیم. جهانگردا میگن هیچ شهری به ثروتمندی شهر ما نیست. ما به ثروت شهرمون مشهوریم ولی خودمون هیچی نداریم. بعد از نصف عمر تلاش و کار سخت تو بهترین دوست من جیبت خالیه و به من میگی میتونم 2 سکه ناقابل برای جشن امشب ازت قرض بگیرم؟ بعدش من چی جواب میدم؟ میگم بیا این کیفم، محتویاتشو با خوشحالی باهات تقسیم میکنم. نه، میگم منم کیفم مثل کیف تو خالیه. چی شده کبی؟ چرا نمیتونیم نقره و طلا بیشتر از مقدار کافی برای غذا و لباس جمع کنیم؟ بچه هامونو در نظر بگیر. بنسر ادامه داد آیا اونا پا توی جای پای پدرانشون نمیذارن؟ آیا اونا و خانواده هاشون و پسرانشون و خانواده پسراشون هم باید بین گنجینه های طلا زندگی کنن و مثل ما به یک مهمونی شیر ترشیده بز و آش دلخوش باشن؟ تو این سالای دوستیمون تا حالا اینطوری حرف نزده بودی بنسر. کبی گیج شده بود. تو این سالا تا حالا اینجوری فکر نکرده بودم. همیشه از کله سحر تا دیر وقت زحمت میکشیدم تا بهترین عرابه‌ای رو که یک نفر میتونه بسازم. از ته قلبم آرزو داشتم که خدایان یک روزی کار سخت و شایسته منو ببینن و موفقیت و کامیابی رو ارزونیم کنن. کاری که هیچ وقت نکردن. آخر سرم فهمیدم که هیچ وقت هم این کار رو نخواهند کرد. به خاطر همین دلم گرفت. آرزو دارم مرد توانایی باشم. آرزو دارم زمین و گله داشته باشم. آرزو دارم لباس خوب و سکه توی جیبم داشته باشم. دارم تصمیم میگیرم که واسه این چیزها کار کنم. با تمام قدرتی که تو بدنم دارم. تموم مهارتی که تو دستام دارم و تموم زیرکی که تو ذهنم دارم و امیدوارم که تلاشام منصفانه پاداشم رو بدن. واقعا چی شدیم ما؟ دوباره ازت میپرسم چرا ما نمیتونیم رفاه کامل رو واسه خودمون فراهم کنیم مثل اونایی که با طلاهاشون این کارو میکنن؟
جوابی ندارم. کبی پاسخ داد منم وضعم بهتر از تو نیست. درآمدم از چنگ نوازی زود تموم میشه. اغلب باید برنامه ریزی کنم و نقشه بکشم که خونوادم گشنه نمونن. تازه همیشه تو دلم آرزوی یه چنگی رو دارم که اونقدر بزرگ باشه تا بتونه به درستی اون قطعات موسیقی رو که تو ذهنم جوش و خروش میکنه بنوازه. با یه همچین سازی میتونم موزیکایی درست کنم که حتی شاه تا حالا نشنیده باشه. آره، یه همچین چنگی تو باید داشته باشی که هیچ مردی تو بابل نتونه اونطوری چابک بنوازه که نه تنها شاه بلکه خدایان هم محفوظ بشن. ولی چطوری میتونی بهش برسی وقتی هر دومون مثل برده های پادشاه بیپولیم؟ صدای زنگ و گوش کن، خودشونن. به سمت ستون طولانی برده های نیمه لخت آبکش که عرق ریزان و به زحمت از بالای خیابان پهن منتهای به رودخانه می آمدن اشاره کرد. هر ستون 5 ردیف داشت که پهلو به پهلو می آمدند. هر کدام زیر یک ظرف سنگین پوست بزی آب خمیده شده بودند. نمونه بارز یک مرد توانا، اونی که اونا رو رهبری میکنه، کبی به آن مرد زنگدار که در جلوی آنها بدون هیچ باری حرکت میکرد اشاره کرد. یک مرد برجسته در کشورش میشه به راحتی تشخیص داد. چهره های خوب دیگه‌ای هم میشه تو این گروه دید. بنسر به نشانه تایید ادامه داد مردان خوبی مثل ما، مردان قد بلند سفید پوست از شمال، مردان خندان سیاه پوست از جنوب و مردان کوچک اندام قهوه‌ای پوست از کشورهای نزدیک. همه با هم از رودخانه به سمت باغها رژه میرن، پس و پیش هر روز، هر سال، بدون هیچ امیدی برای آینده. رخت خوابی از کاه برای هر کدام، برای خواب و آشی از تفاله حبوبات برای خوردن. حیوانکی جونورای کودن کبی. آره، حیوانکی اونا. و تو باعث شدی متوجه بشم که ما چقدر وضعمون از اونا بهتره. ما خودمون آزاد میپنداریم. کبی غمگینانه اندیشید که شاید این درست باشد. ما دوست نداریم که سالهای سال زندگی بردگی داشته باشیم. کار کار کار، بی هیچ سرانجامی. شاید ما متوجه نشدیم که دیگران چجوری طلا جمع کردن و کارهای اونا رو تکرار نکردیم. کبی دوباره پرسید شاید رازهایی وجود داره که باید اونا رو از کسایی که اونا رو بلدن یاد بگیریم. بنسر متفکرانه پاسخ داد. امروز کبی اشاره کرد سراغ دوست قدیمیمون آرکاد رفتم. سوار عرابه طلایی‌اش بود. به من فرو افتاده، نه اونطوری که خیلیا تو دم و دستگاش فکر میکنن. حقش نگاه کرد. به جاش دستشو طوری تکون داد که همه بیننده ها متوجه شدن که واسه کبی نوازنده خوش آمد و لبخند دوستی میفرسته. اونو به عنوان ثروتمندترین مرد بابل میشناسن. بنسر با فکر گفت اونقدر ثروتمند که پادشاه دنبال کمکای طلایی‌اش به خزانه است. کبی جواب داد اونقدر ثروتمند که بنسر ادامه داد میترسیم اگه یک شب تو تاریکی ببینیمش دستمو تو جیب چاق و چلش کنم. مزخرف نگو. کبی دوباره ادامه داد ثروت یک مرد توی جیبش نیست که بخواد با خودش حمل کنه یک کیف پرپول. اگر یک فکر طلایی برای دوباره پر کردنش نباشه زود خالی میشه. آرکاد درآمدی داره که همیشه جیبشو پر میکنه بدون توجه به اینکه چقدر سخاوتمندانه خرج میکنه. درآمد نکته همینه. بنسر گفت و من درآمدی میخوام که همیشه به جیبم سرازیر بشه. چه وقتی که به دیوار تکیه دادم و چه وقتی که تو سفر به سرزمینای دور هستم. آرکاد باید بدونه که آدم چجوری میتونه واسه خودش یه همچین درآمدی درست کنه. فکر میکنی اون چیزی که آرکاد با طرز فکر ما بهش رسیده باشه؟ گویا او دانشش رو به پسرش نمایسر هم یاد داده. کبی جواب داد مگه نمیدونی به
نینوا رفت و اونطور که تو کاروانسرا میگفتن بدون کمک پدرش یکی از ثروتمندای شهر شد. کبی تو یه فکر بکر به سرم انداختی. سوی جدیدی در چشمهای بنسر به وجود آمد. پرسیدن نصیحت‌های خوب از یه دوست خوب مثل آرکاد هیچ هزینه‌ای نداره. دیگه به جیب خالیمون که تو یه سال گذشته مثل لونه شاهین بود فکر نکن. نذار این قضیه جلومونو بگیره. ما دیگه از این بیپولی وسط این همه ثروت بیزاریم. ما دیگه میخوایم مردای توانایی باشیم. بیا بریم پیش آرکاد و ازش بپرسیم چجوری ما هم میتونیم واسه خودمون درآمدی داشته باشیم. یه جوری وحیگونه حرف میزنی بنسر. تو درک جدیدی رو تو ذهن من جا دادی. تو باعث شدی بفهمم ما چرا تا حالا درک درستی از ثروت نداشتیم. هیچ وقت ندیدمش. تو همیشه سخت کار کردی تا با کیفیت ترین عرابه ها رو تو بابل بسازی. همه تلاش تو وقف این هدف شد و به خاطر همین تو این هدف موفق شدی. منم سعی کردم یه چنگ نواز ماهر بشم و تو این کار موفق شدم. ما هر دو تو اون چیزایی که بهترین تلاشمون رو واسش کردیم موفق شدیم و خدایان راضی بودن که ما اینطوری ادامه بدیم. حالا داریم یه روشنایی پرنور مثل سپیده خورشید میبینیم. اون داره از ما دعوت میکنه که یاد بگیریم چجوری بیشتر موفق بشیم. با یک درک تازه باید راه‌های شرافتمندانه‌ای برای رسیدن به آرزوهامون پیدا کنیم. بیا همین امروز پیش آرکاد بریم. بنسر اصرار کرد. ضمناً بیا از بقیه دوستای دوران کودکیمون که اونا هم زندگی بهتری از ما ندارن بخوایم که با ما بیان و تو این دانایی و خرد سهیم باشن. تو همیشه به فکر دوستات بودی بنسر. به خاطر همینه که دوستای زیادی داری. امروز میریم و اونا رو هم با خودمون میبریم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.